چی شده؟ گیو کن پسرای تخمی، منو با این اسم کیری صدا نکن. شرمنده، فقط میخواستم بپرسم چی کار کردین؟ هیچی راستش، فقط دستامو کردم توی چاک کونش. ولی خب اون خیلی عصبانی اصلا نمیدونم چشه. کسکشای تخمی، مگه نمیگم درست ورزش کنید؟ کیرم توی دهنتون. منظورش همون دودول 2 سانتیشه. اوه، تو دستتو کردی یا اون دستشو کرد؟ آها، تو دستتو کردی توی کونش. ببخشید که زود قضاوتت کردم. اشکالی نداره، فقط میخواستم بگم که عجب چاک کونی داشت. اصلا عالی بود، انگار توی بهشت بودم. آره خلاصه حتما یه بار امتحانش کن. میدونی چیه؟ دوست دارم با لوبیای قرمز ببرمش پشت. احساس میکنم خوشش میاد. اوه، حتما خوشش میاد. آره، حس شیشمم همینو بهم میگه. خیلی خوبه. آره لبات